سلام خدمت دوستان پیج زد آی تی. امروز اومدیم با یه ویدیوی خفن دیگه. خب دوستان، همونطور که قبلا گفتیم چند وقتی که شرایط کوینکس برای ایرانی ها تغییر کرده و دیگه کلا به ایرانی ها قرار خدمات نده. ما این موضوع رو چندین بار گفتیم و 3 ماه هم وقت داده بود که کلا داراییاتون رو خارج کنید. حتما اگر این کار رو انجام ندادید برید و این داراییاتون رو خارج کنید، چون احتمال داره در آینده نتونید این کار رو هم حتی انجام بدید. خیلی از شما دوستان به من گفته بودید که جایگزین کوینکس به شما معرفی کنم و خیلی از دوستانم خودتون اومده بودید گفته بودید که بهترین صرافی مثلا فلان صرافیه و صرافی هایی که شما دوستان به من پیشنهاد داده بود و من خودم بررسی کردم، یکی از بهترین هاشو انتخاب کردم براتون که صرافی توبیته. من خودم یعنی الان چند مدتی دارم روش کار میکنم و تا الانم هیچ مشکلی نداشتم. صرافی رو بررسی کردم، امنیت مناسبی داره، رنک بالاتری نسبت به صرافی که من پیشنهاد داده بودید داشت و من خودم کلا رفتم روی صرافی توبیت و به شما دوستانم پیشنهاد میدم که اگر دوست دارید بیاد این صرافی رو هم بررسی کنید. خب تا اینجا دیگه کامل عنوان ویدیو رو میدونید که در مورد صرافی توبیته. من میخوام این صرافی رو از 0 تا 100ش به شما دوستان آموزش بدم، چون خیلی از دوستان کامنت گذاشتن زیر ویدیویی که در مورد کوینکس ساخته بودیم، گفته بودن چطوری دارایی‌هامون رو خارج کنیم. به خاطر همین گفتم یک پلیلیست بسازم و آموزش کلی رو توی صرافی توبیت بدم. حالا این آموزشی که توی صرافی توبیت میدیم از پایه میخوایم شروع کنیم، ثبت نام و امنیت حساب کاربری رو ببریم بالا و فیوچرز در آینده شروع کنیم. کامل میخوام توضیحات کلی به شما دوستان بدم که دیگه کامل آشنایی با واریز و برداشت داشته باشید و وقتی که شرایط حساس میشه دیگه گیر نکنید. خب دوستان، من لینک این صرافی رو توی دیسکریپشن گذاشتم، میتونید با لینک من ثبت نام کنید. اگر با لینک من ثبت نام کنید بوناس های اضافه تری گیرتون میاد. من خودم میتونم تنظیم کنم که فی کمتری از شما گرفته بشه و در آینده اگر بوناسی چیزی باشه میتونیم به بچهای پیج بدیم. خب بریم که با هم شروع کنیم. خب دوستان، اینجا من اولین کاری که انجام میدم میام توی سایت کوین مارکت کپ که رنکینگ این صرافی رو با هم بررسی کنیم. خب من اینجا میام توی بخش اکسچنج این قسمت رو انتخاب میکنم که مربوط میشه به فیوچرز صرافی ها. من اینو انتخابش میکنم و اینجا میتونید ببینید که الان توبیت رنکش 19 همه. میبینید رنکینگ 19 هم داره، حجم معاملاتش به این صورته. اینجا میتونیم میکر فی و تیکر فی رو ببینیم که نسبت به صرافای دیگه میتونید مقایسهش کنید کامل. نکته‌ای که اینجا هست میبینید که رتبه 19 همه و حجم معاملاتی خوبی هم داره و صرافی‌هایی که بالاتر از این قرار دارن یا رنک بالاتر قرار دارن مثل بایننس، کوکوین یا صرافای دیگه که میبینید، اینا دیگه نمیتونن ایرانی‌ها توش کار کنن. به خاطر همین بهترین انتخاب ما همین توبیت میشه که من حالا اینو انتخابش کردم. صرافی هم میبینید که سال 2022 تأسیس شده و تو این چند سال تونسته خودش رو به رنک 19 هم برسونه. اینم از این گزینه‌ها و شرایط کلی توبیت. حالا بریم سراغ ثبت نام. نکات مهمتری رو تو بخش ثبت نام هم به شما دوستان میگم. خب دوستان، وارد صفحه ایجاد حساب کاربری توبیت میشیم و همینجا که میبینید که زبان فارسی رو کامل پشتیبانی میکنه. میتونید اینجا زبان رو کامل تغییر بدید، حالا همین روی فارسی باشه، کامل فارسی رو پشتیبانی میکنه و اینجا توضیحاتی به ما داده. میبینید که گفته 0% فی معاملات اثباتش اینجا هست، جوایزی در نظر گرفته برای کاربران جدید و وقتی که وارد بشید خودتون میبینید خیلی بوناس داره، ووچر داره و میتونید از این فرصت ها استفاده کنید. خب تنها کاری که داریم اینجا ایمیلتون رو وارد کنید، رمز عبورتون رو بزنید. اگر با شناسه دعوت من وارد بشید میتونید ZIT VIP رو بزنید و خدمات بیشتری شامل شما بشه. حالا من لینک رو توی دیسکریپشن هم گذاشتم، میتونید استفاده کنید. خب اینجا ایمیلی که شما میخواید ثبت نام کنید و میزنید و یک پسورد قوی انتخاب میکنید. من خودم این کارو انجام بدم. خب ببینید که ایمیل رو وارد کردم، یک رمز عبور قوی هم انتخاب کردم. الان تنها کاری که دارم اینجا روی ثبت نام کلیک کنم. خب ثبت نام من اینجا میزنم، یک ایمیل برای من میره و مدت زمانی بهم زمان میده که برم ایمیل رو بیارمش. خب همینجور که میبینید من وارد ایمیل خودم میشم. اینجا یه کد تایید برای من اومده. من این کد رو کپی میکنم و میام اینجا پیستش میکنم. وقتی که پیست میکنیم ثبت نام کامل میشه و ما وارد توبیت میشیم. اینجا میبینید که جوایزم به ما گفته که برای جوایز ثبت نامتون تا $400 کوپن پوزیشن فیوچرز و میبینید که بوناس های خیلی زیاد داره که میتونید شما ماموریت های انجام بدید و این بوناس ها رو دریافتشون کنید. خب این تا اینجا ما ثبت ناممون انجام شد. بعد از انجام ثبت نام حتما باید کارهای انجام بدید که اینجا من کامل بهتون میگم. اولین کاری که شما بهتر انجام بدید اینه که بیایید اینجا روی پروفایل خودتون کلیک کنید و اینجا تنظیمات امنیتیتون رو قوی تر کنید. قبل از اینکه واردی چیزی انجام بدید حتما تنظیمات امنیتی رو قوی تر کنید که با خیال راحت تر بتونید واریزیتون رو
انجام بدید. من خودم اتنتیکیتور اضافه میکنم، گوگل اتنتیکیتور اضافه میکنید دیگه. با اتنتیکیتور میتونید وارد بشید، هی نخواد براتون ایمیل هم بیاد. اینجا تنها کاری که داره شما تنظیمات رو بزنید، یک QR برای شما میاد، QR رو کپی میکنید توی اتنتیکیتور و کار تمومه. اینو حتما انجام بدید که امنیت حسابتون بره بالاتر. حالا این حساب اصلی من نیست، همینجور دارم کار میکنم، این بخشا رو اصلا نباید کسی ببینه، اینو مراقب باشید. بک میزنیم. خب دوستان ما ثبت نام کامل انجام دادیم. کاری که من اینجا انجام میدم، میام روی این توبیت کلیک میکنم و میام توی صفحه اصلی. شما بعد از ثبت نام یه صفحه اینجوری میبینید که خیلی منو بالا داره. حالا من ساده ترین روش رو برای شما توضیح میدم. اینجا کاری که من انجام میدم، میام روی این کیف پول کلیک میکنم. میبینید که این صرافی حساب اثبات، فیوچر، دکس پلاس، کپی تریدینگ، حساب اندوخته و حتی ربات معاملاتی هم داره. بیشتر کار ما دیگه توی این قسمته، یعنی روی این کیف پول خودمون و حساب هامون. اینجا ما اگر بخوایم چیزی رو واریز کنیم، دقیقاً روی این کیف پول کلیک میکنیم. الان مثلا باید USDT چیزی واریز کنیم که بتونیم بریم برای معاملاتمون. اینجا روی واریز کلیک میکنیم، روی این کیف پول کلیک کنیم، واریز رو میزنیم و همینجور که میبینید اینجا ما میتونیم هر رمز ارزی رو که بخوایم نسبت به شبکه انتقالمون واریز کنیم. به عنوان مثال اگر بخواید USDT واریز کنید، اینجا حتما شبکه ها رو در نظر بگیرید. یعنی شما اگر بخواید USDT انتقال بدید بر بستر ترون، حتما اینجا باید ترون باشه. اون سمت هم که شما میخواید انتقال بدید حتما باید ترون باشه، یا BNB اسمارت چین، اون سمت هم باید دقیقاً همین باشه. حالا نکته‌ای که اینجا هست و باید بهتون بگم اینه که اینا هر کدوم فیشون با هم فرق میکنه، یعنی کارمزدی که از شما میگیره برای انتقال فرق میکنه. شما باید زمان ارسال ببینید کدوم کارمزدی کمتری میگیره، اونو واریز کنید. اکثر مواقع برای USDT یا از ترون استفاده میکنن یا از BNB اسمارت چین. من بیشتر خودم روی BNB هستم که با نام BEP20 یا BSC شناخته میشه. میبینید که این BNB اسمارت چینه به این صورت BEP20 میزنه، BSC هم میزنه، اینو در نظر بگیرید. ولی اون ترونه TRC20 یا TRX همون TRC20 رو میزنه، راحت تره. حالا اینا تفاوتاشون به چه صورته؟ میبینید که این دوتا گفته زمان تقریبی واریز 1 دقیقه، ولی شبکه اتریوم که ERC20 میشه تقریبا 16 دقیقه. و اینجا توجه کنید که کارمزد شبکه اتریوم به شدت بالاتر از اون دوتا بالاییه. پس این نکته خیلی مهمیه، برای واریز به هر حسابی فرق نمیکنه. شما شبکه‌ای که میخواد انتخاب کنید و باید دو طرف یکی باشه و به کارمزدم توجه کنید. حالا به عنوان مثال ما میخوایم با BNB اسمارت چین این انتقال رو انجام بدیم. روش کلیک میکنیم و اینجا گفته که هنوز آدرسی برای شما ساخته نشده و اینجا یه دریافت آدرس میزنیم و اینجا تاییدش میکنیم. اینجا یک آدرس BEP20 برای ما میسازه. ما اینجا کپیش میکنیم، ببینید که برای ما کپی میشه. میتونیم دیگه کوین رو واریز کنیم به این آدرس که بیاد توی صرافی ما. خب دوستان، حالا من دقیقا میخوام همین انتقال رو انجام بدم برای شما دوستان که کامل ببینید. کاری که من میخوام اینجا انجام بدم، مقداری توی صرافی سیف ترید دارم، میبینید که نزدیک $9 دارم، میخوام انتقال بدم به اون طرف. برای این کار وقتی از یک صرافی دیگه میخواید انتقال بدید، وارد اسستون میشید، اینجا برداشت رو میزنید. دیپازیت برای واریز، ویدرا برای برداشت، روش کلیک میکنیم و میبینید اینجا گفتم حتما بستر رو باید انتخاب کنید. بسترهای مختلف داره. میبینید گفتم اتریوم هزینه بیشتری میگیره، سولنا داره که این 1 USDT، BNB اسمارت چین هم اینجا داره که فیش 1 USDT. پس من اینو انتخاب میکنم و اینجا هم گفته مقداری که میخوای انتقال بدی. من اینجا سلکت میذارم مکس رو انتقال میدم. یک دونه فی میگیره، این مقدار باید برای من واریز کنه. اینجا باید برم آدرس خودم رو بیارم، آدرس BSC. اینو چند بار میگم که دقیقاً توجه کنید که بین شبکه ها اشتباه واریز نکنید. خب وارد میشم، گفتیم که روی کیف پول کلیک میکنیم. من انگلیسی هم کردم که با انگلیسی هم بدونید دیپازیت داره و ویدرا. برای واریز بعد دیپازیت کنیم، دیپازیت رو میزنیم. شاید این کاری که دارم انجام میدم برای خیلی ها ساده به نظر بیاد، ولی خیلی از دوستان پرسیدن که چجوری برداشت کنیم، چجوری واریز کنیم. مجبوریم که اینو کامل آموزش بدیم. وارد این صفحه میشیم، وارد صفحه دیپازیت میشیم، میخوایم USDT واریز کنیم، شبکه رو انتخاب میکنیم، گفتیم BNB اسمارت چین. اینجا آدرس رو برای ما بساز. خب آدرس رو کپی میکنیم، اوکی، میایم اینجا صرافی دوم رو باز میکنیم، اینجا پیستش میکنیم. خب همه چی اوکیه، همه چی درسته. بعضی مواقع وقتی آدرس رو اشتباه بزنید، یعنی آدرس با بستر یکی نباشه، خودش ارور میده، اینو دیگه توجه کنید.
و اینجا سابمیت رو میزنیم. گفته یه ایمیل برات میاد و اتنتیکیتور تو بزن اینجا. من گت کد رو میزنم که کد برام بیاد. خب دوستان کد برای من اومد، کد رو اینجا میزنم، اتنتیکیتورم اینجا وارد میکنم و سابمیت رو میزنم. خب میبینید که ویترا ساکسسفول شد و اینجا داره برای ما ارسال میشه. اکسپت میشه، بعضی موقع میزنه پروسس. وقتی که کامل ارسال بشه اینجا برای ما ساکسس میزنه. اینو توجه کنید. مقداری زمان میبره، حالا بستگی به شبکه‌ای که انتخاب میکنید زمان میبره. حالا من میرم اون طرفم چک میکنم ببینم هنوز که خبری نشده. بعد اینجا نزدیکای $8 بیاد توی حساب ما. خب دوستان بعد از گذشت چند دقیقه میبینید که اینجا ساکسس شد و ارسال شد. الان باید بریم صرافی تو بیت هم بررسی کنیم ببینیم. آره میبینید که توی کیف پول ما الان $8 اومده و الان ما توی بخش اثباتمون میبینید که 8.6 USDT داریم که اگر بخوایم اینو توی بخش‌های دیگه خرجش کنیم، یعنی بخوایم بریم فیوچر انجام بدیم، اینجا باید ترانسفر رو بزنیم و این مبلغ رو انتقال بدیم. ببینید که گفته از فیوچر به اثبات، ما برعکس میخوام انجام بدیم، از اثبات میخوایم بریزیم توی فیوچرز. گفته چقدر، ما میگیم همشو. اگر بخوایم توی فیوچر شروع کنیم به معامله میتونیم این کار رو انجام بدیم و کانفرم کنیم. یعنی برای معامله توی فیوچر اول به اثبات ما واریز میشه، بعد ما اینجا با ترانسفر وارد فیوچرزمون میکنیم و معاملهمون رو شروع میکنیم. البته این صرافی بخشای خیلی زیاد داره که با یک ویدیو نمیشه همشو توضیح بدیم. من این ویدیو رو میذارم، اگه بازخورد خوبی گرفت ادامهش هم با هم میریم. بیشتر هدف اینجا واریز و برداشت بود که شما واریز و برداشت رو بدونید که به چه صورته، برای دوستانی که میخواستن پولهاشون از کوینکس خارج کنم. دقیقاً مثل من که رفتم از سیف ترید پولمو خارج کردم، شما میتونید از صرافای دیگه انتقال بدید به این صرافی یا به کیف پولهای دیگه. خب دوستان اینم از ویدیوی امروز. دوستانی که تا اینجا ویدیو رو دیدید حتما ویدیو رو لایک کنید، چنل رو اگر ساب ندارید حتما سابسکرایب کنید و برای حمایت از کانال حتما یک کامنت برام بذارید. امیدوارم که از ویدیو خوشتون اومده باشه. خدا نگهدار.